با اجازه شما این مکان به عنوان حسینیه قوام از قدیم اسمش بوده، ولی یه مدتی به عنوان مدرسه فرهنگ بوده. مدرسه فرهنگ تا 6 کلاس بیشتر اینجا نبوده، ولی یک کلاسی هم مثل امروز که میگن پیش دبستانی، یک کلاس هم اینجا برقرار میشده. مثلا تعداد محدودی از بچه ها اینجا میبادن، از جمله خود من سال 1326 بود که خیلی دوست داشتم بیام مدرسه و یکی از اقوام ما که بچه‌شون پسرشون میمدن اینجا کلاس دوم بودن، منم دوست داشتم با ایشون با اون پسره بیام اینجا. و وقتی اومدیم مدیریت اینجا به اسم آقای غلام حسین حسام بودن که پدرشون مؤسس دبستان فرهنگ بودن، از روحانیای خیلی محترم و متعهد و روحانی خیلی به اصطلاح با شکوهی بودن و این مدرسه رو تأسیس کردن. اینجا یه مدتی به عنوان دبستان فرهنگ بود و بالاخره بار اون خانم بار اینجا و گفتن آقای غلام حسین حامدی، حسام حامدی هم مدیریت اینجا رو، ناظم اینجا بودم، معاون اینجا بودم و ایشون به من گفتن که این خیلی کوچیکه، هنوز موقعش نیست که بیاد دبستان. قسم و آیه و اجزا خوردن که ما هم خودشون علاقه داره این بیا. یادم هست در سمت چپ این ساختمون دبستان کلاس بود، کلاس های مثلا ابتدایی از 1 تا 3 اینجا بود و تو یکی از اتاقهایی که هم جوار کلاس اول بود ما هم اینجا بودیم. همین اتاق اینجا در سمت چپیه، همینجا این سمت چپ اینجا کلاسی بود که ما میرفتیم و خب قدامی و دواتی و تشکیلاتی و میمدیم اینجا از همون الفبا رو یاد میگرفتیم. بعد یادم از یه زمانی ما موقع قلم و دوات بود، مثال خودکار و این چیزا نبود که بگیم خودکار باشه این چیزا. همینطور که بودیم با دوستای دیگری توی نمیکتی بودیم، یه دفعه زنگ زدن، ما بلند که شدیم دوات ریخ روی کت و ریخ روی لباس یکی از همکلاسی‌ها. ایشون رفت شکایت کردن و فلان. بالاخره قسم آیه که ما نبودیم، ولی یه معلمی داشتیم به نام آقای اشرف، خدا رحمتش کنه، از ایشون هم معمم بودن، از سیدی بودن و اومدن بالاخره ما رو یک به اصطلاح جریمه کردن، با عصاشون یک ضربه دست راستم دادن که دست چپم دادن. باز دوباره اون سمت راست کلاسای مدیریت بود، مدیر مدرسه، معاون مدرسه هم اینجا زندگی میکردن. بقیه کلاسای دیگه، ساختمون اتاقای دیگه، اینا همش کلاسای مختلفه. تا 6 کلاس اینجا بود که بچه ها میبادن اینجا درس میخوندن و این چیزا. بعدش هم ماه محرم که میشد سفره میدادن از طرف خود قوام تو اون سالونی که سمت بخوام بریم سمت چپ، سالن بزرگی است، اینجا میمدن و به قول معروف سفره بدنم برای شکر پلو، پلو ساده، سبزی پلو، خورش سبزی، خورش قیمه، اینا میدن به بچه ها و ما میخوردیم و به صف میکشیدیم، میرفتیم اینجا صرف میکردیم خوراک و بعدش هم میرفتیم بیرون. اما یه خاطره که ناگوار بود و برای من این بود که وقتی که مدرسه تعطیل شد، یه خیابون لطفعلی خان زد، یه قسمت جلو به این ساختمون به حسینیه، اینجا چه بود؟ اینجا بازارچه بود. بازارچه بود که نوشت ابزار فروشی
به اصطلاح برنج کوبی و بقالی و به اصطلاح قصابی و چیزا وجود داشت. حالا عرض میکنم خدمت اینجا که میریم خیابونی که ببینید یه خود منحرف شده، علتش بود که باغ قوام و که همون نارنجستان قوام باشه، به اضافه خانه خانم زینت الملک و میگفتن خونه قوام، این در مسیر خیابان قرار میگیره و تخریب میشد. لذا اومدن این خیابون رو یه خود منحرف کردن به سمت راست از طرف مشیر، به چاره مشیر که میاد خیابون به سمت راست انحراف دادن که این خراب نشه. بعد جلو این حسینی یه آبنبار بود، گفتن آبنبار قوام. آبنبار قوام از اینجا آبهایی که شبها این آب که سرازیر میشد از طرف چهارراه مشیر، شب معمولا این آبنبار رو پر میکردن برای اینکه اشغالی چیزی نباشه. این آبنبار رو پر میکردن. بعد میشون که عرض کنم ما اهالی محل از تا اون کوچه فعلیه ها و در وسطی از آب همین آبنبار به عنوان آب شرب با استفاده میکردیم. و خب خدا رحمت کنه بعضی کارگرایی بودن که به اصطلاح آب می‌بردن. آب با خیگی بزرگ بود که از پوست گاو تشکیل میشد. این خیگ‌های بزرگ رو پر از آب میکنن از این آبنبارا هم وقتی میخواست آب ازش بگیری با 30 تا 40 تا پله میرفتی پایین، شیر آب باز که این مشک آب پر میکرد و میبود برای اهالی محل. و یادم هست هر وقت که ما آب یه ظرفای سفالی بود به نام خمره بهش میگفتن، اینو پر میکردم. اینی که پر میکردم و از این آب که میذاشتم خنک میشه جو سایه قرار میده، از این آب استفاده میکردیم. و هر وقتم که این تموم میشد آب این ظرف سفالی، خدا رحمت کنه رفتگان تو مادر من میگفت برو به مشت خیرالله بگو مادرم میگه برای ما یه خیگ آبی بیا. و میرفتیم پیداش میکردیم و اینم برمیداشت میبرد. خیلی 2 ریال این آب رو میبردن ما استفاده میکردیم. این سالونی هستش که از کردم خدمتون اینجا سفره میدادن. سفره هم از طرف آقای قوام الملک بود که اینجا بچه ها میمدن و از این سفره از طعام سفره استفاده میکردیم. این از این نظر این ساختمون حسینی قوام. تقریبا چه سالی بود آقا؟ چه سالی؟ سال چند؟ سال از کردم که سال 1327. البته قبلش هم شاید بوده اینجا. خیلی ساختمونش من تاریخش نمیدونم که ساختمون شده، برای هرچی بوده این ساختمون نارنجستان قوام و مسجد قوام و خانه قوام همش در یک زمانی بوده. حالا یه قوام بزرگ بودن که به اصطلاح جد همین قوام ابراهیم قوام که اخیراً خیلی وقت قبل از انقلاب فوت کردنشون. حالا تشریف بیارید. جای آبنبار رو نشون بدید. حالا آبنبار هستم.